خب لحاظا مشهور بین فقها عدالت خیلی به تعبیر شما خیلی ضیق نکردن، گفتن حسن ظاهر کاشف از عدالت. همون گفتن حسن ظاهر کاشفه ولو ظنن، ولو علم نباشه. حضرت فرمودن ان تعرفوه بالستر والعفاف و کف البطن والفرج والید واللسان. همینقدر که ظاهرش یه ظاهریه که ازش ظن نه علم، لازم نه علم، ظن پیدا میکنیم که این ملکه عدالت داره. یعنی چه ملکه عدالت؟ یعنی از گناه بدش میاد. اگرم یه وقت گرفتار شد گناه کرد پشیمون میشه و توبه میکنه. این حالت اگر در ظن شما پیدا کردی به اینکه در این شخص هست میشه عادل. مشهور بین فقها از شیخ مفید گرفته تا حالا اینه که اشکال نداره، یعنی کسی خودش شک داره که عادله یا نه، بلکه یقین داره عادل نیست اما مردم عادلش میدونن، این میتونه امام جماعت بشه. چون به خودش نگفتن اگه عادلی نماز جماعت بخون. در مرجع تقلید در قاضی گفتن اگه عادل نیستی قضاوت نکن، اگه عادل نیستی فتوا نده برای دیگران. اما در امام جماعت نگفتن اگه عادل نیستی امام جماعت نشو. به مأموما گفتن اگه عادل نی پشت سرش نماز نخونید.